سلام دوستای عزیز و نازنین، خدا کنه که همه شما جور و سرحال باشین. خوشحال هستم که یک بار دیگر همچنان در خدمت شما عزیزا قرار دارم، البته با آماده ساختن یک نوع کباب سیخی سینه مرغ، بسیار آسان ولی بسیار زیبا و خوشمزه. خب میرم و آماده می سازم امی کباب. دوستای عزیز، ما قبلا یک گلبی سینه مرغ در نظر گرفته توته کردیم و آبش خارج کردیم، البته که یا خشک کردیم آبش. بعدا به خاطر اختیش از یک قاشق غذاخوری نمک استفاده میکنم، یک قاشق پودر زردچوبه، 6 قاشق آب لیموی تازه و همچنان یک قاشق آدساس یا ساس تند استفاده می کنم به خاطر خوشمزه ساختن بیشترش. بعد از تمام مواد توسط دست خود مخلوط می سازم و توته های گوشت سینه مرغ بالای این مواد اضافه کرده و تمامشان مخلوط می سازم تا که خوب اخته شود. بعدا روی پلاستیک گرفته و میگذارمش مدت 30 دقیقه در حرارت خانه. و بعدا دوستای عزیز، ما به 5 نوع مواد دیگه ضرورت دارم که امی کباب آماده بسازم. اول دوستای عزیز، به یک سیخ ضرورت داریم که ما تمام امی ترکاری ها و توته های سینه مرغ باید سیخ بزنم. مرچ دلمه سرخ، مرچ دلمه زرد و مرچ دلمه سبز در نظر گرفتیم و به خاطر خوشبویی بیشترش یا به خاطر لذیذ ساختن بیشترش از لیموی تازه هم میتونم استفاده میکنم و تمام همین مواد ما به این شکل سیخ میزنم. خب این نظر به علاقه خودتان است که به چه شکل شما دوست دارین که مواد سیخ بزنید. من بسیار به یک شکل عادی اینا را سیخ میزنم. خب ادامه دار تمام امی مواد سیخ میزنیم تا که تمامش آماده شد. خب دوستای عزیز، تمامش هم سیخ زدم و آماده شد. بعدا من قلع چالان میکنم و یک مایتابه را بالاش قرار میتم. 2 پیاله روغن ترکاری را اضافه میکنم. بعدا در حرارت بسیار کم ما امی سیخای کباب یک دانه در داخل روغن گذاشته و صاف میکنم. البته بعد از 1 دقیقه ما این کباب پشت بر روی میکنم تا که تمام قسمت های امی گوشت و ترکاری ها یکسان پخته شود. شاید در حدود 4 الی 5 دقیقه در بر بگیره که کبابا سرخ شود. خب بعدا ادامه دار تمامش را سرخ میکنم. خب دوستای عزیز، تمام کبابا سرخ شد. این بود کبابی که من امروز آماده کردم. خدا کنه که مورد علاقه تان قرار بگیره، شما همچنان آماده کنین، نوش جان کنین. تشکر از توجه تک تک شما. خداوند نگهدارتان. خداحافظ.